به نام خداوند بخشنده مهربان سلام عرض میکنم محضر یکایک دوستان و مجدداً ماه مبارک رمضان رو به همگان خجسته باش میگویم و برای همگان شبها و روزهای پرقدر رو از خداوند کریم تمنا میکنم. گفتند که در ماه رمضان 2-3 شب محتملاً قدر است، ولی حقیقت این است که به قول سعدی هر شب شب قدر است اگر قدر بدانی، ولذا قدر دانستن شرط است، ولی شب قدر میتواند بیاید و بگذرد و بهره ای نرساند. کسانی که شب قدر خودشون رو در این ماه مبارک درک میکنند، دیگران رو هم در برکات اون سهیم کنند، دیگران رو هم به دعا یاد کنند و از خداوند حفاظت وافر طلب کنند، بلکه احوال روحی یکایک ما به سامان شود و بتوانیم به دیگر بندگان خداوند هم خیری و فایدتی برسانیم که افضل عبادات است. دنباله سخن رو میگیریم. در قصه هلال بودیم. پس از قصه بلال، مولانا داستان هلال را آغاز کرد. چنان که آوردم قصه اونگونه که در ابیات مانا ظاهر می شود 100% با نقل تاریخی انطباق و مطابقت ندارد، اما ریشه هم دارد، یعنی به طور کامل بی ریشه نیست. کسی از صحابیان پیامبر به نام مغیره بن شعبه داشت، یک غلامی داشت که این غلام نامش هلال بود و بیمار شد و پیامبر به عیادت او رفت. نوبتی که نوبت گذشته عرض کردم که چه در قصه بلال و چه در قصه هلال، هر دو ما یک مولانایی رو میبینیم که قصه عاشقی خودش رو با پیامبر اسلام برای ما میسراید. از لابلای کلمات او بوی عشق به مشام میرسد. هیمنه‌ای و جاذبه‌ای که شخصیت اون بزرگوار برای مولانا داشته است، ناگهان او رو در کام می‌کشد و زبان او چنان پرهیجان و اطراگین می‌شود که اطرافیان رو مست می‌کند. پاره ابیات در درج این کلام و در ضمن این ابیات می‌آید که حقیقتاً باید بارها خواند و از دل آن ابیات میزان عشق مولانا به پیامبر رو قیاس کرد. به اینجا رسیده بودیم: بود هلال استاد دل، جان روشنی، سایس و بنده امیر مؤمنی. سایس یعنی استربان، یعنی کسی که تیمار حیوانات می کند در استبل، در آخر. تعبیر امیر که مولانا در اینجا آورده است، غرضش ارباب است و الا امارتی و حکومتی یا شاهزادگی در ارباب هلال سراغ نداده اند مورخان. سایستی کردی، سایس که از ریشه کلمه سیاست می آید، عمدتاً به معنای تیمارداشت حیوانات است و سیاست کردن کلن به معنای تنبیه و تأدیب است. ما در ادبیات کهن خودمون هم کلمه، یعنی این تعبیری که شاه فلان دزد رو، فلان راهزن رو سیاست کرد، بسیار داریم. البته امروز ما کلمه سیاست رو کاملا به معنای دیگری به کار میبریم، ولی غافلیم که سیاست به تنهایی این معنا رو که ما اراده می کنیم نمی دهد، بلکه در اصل سیاست مدون بوده است. این کلمه مدون افتاده و ما کلمه لخت سیاست رو به کار می بریم که به هیچ وجه معنای روشنی هم افاده نمی کند. سیاست مدون یعنی تدبیر امور شهر، همون که در فارسی شهریاری گفته می شود. ازا سیاست مدون آیین شهریاری است، اگر ترجمه فارسی روشن و دقیقی برای آن بکنیم.
و ترجمه پالیتیکس است از یونانی و از لاتینی که پولیس به معنای شهر است، پرسپولیس به معنای شهر پارسیان و سیاست مدون هم از پالیتیکس گرفته شده است و این کلمه مدون یعنی مدینه در او مندرج است. در غیر این صورت به تنهایی معنای روشنی افاده نمی کند، بلکه اگر معنای هم افاده می کند همین سایسی است. این رو هم بگم، البته عرب ها هم همین کار رو می کنند، یعنی اونها هم مدون رو از دنباله این تعبیر افکندند و همین کلمه سیاست رو به کار ببرند و این گاهی ما رو غافل می کند از ریشه معنا و اینکه چرا این کلمه وضع شده است. اتفاقا حالا در لاتینی و در یونانی سیاست که گفته نشده است، گفته شده است پالیس، یعنی امور شهری. این گفتی به عربی شده مفهوم سیاست رو در اون در کردن بیشتر نگاهی است که مترجمین داشتن، گویی که کار حکومت تنبیه کردن است، تأدیب کردن است، انضباط بخشیدن به رعایاست و تقریبا همون مثالی که همیشه داشتن که پادشاه مانند چوپان است و رعیت مانند رمه است، مانند گله است. شهی که پاس رعیت نگاه می‌دارد حلال باد خراجش که مزد چوپانی است. اگر نرائی خلق است زهرمارش باد که هر چه می‌خورد او جزیت مسلمانی است. این رابطه چوپان و رعیت این دقیقاً توی کلمه سیاست مدون نهفته است و این البته منظور واضعان کلمه پالیتیکس در یونان قدیم نبوده است. اونها از سیاست لزوماً تأدیب و تنبیه و انضباط رو نمی‌فهمیدند، بلکه می‌دانید مثلاً کاشفان و مؤسسان دموکراسی یونانیان بودند و این تئوری رو اونها وضع کردند و به دیگران آموزش دادند. ارسطو بیشتر، افلاطون و سقراط البته مخالف دموکراسی بودند. حالا این قصه سر دراز دارد، فقط اشاره به ریشه کلمه سایس کردم. در اینجا به معنای تیماردار ستوران است. سایسی کردی در آخر اون غلام، لیک سلطان سلاطین بند نام. در عربی غلام به معنای پسر است و جمعش هم غلمان است که می دانید در قرآن آمده است. اما در فارسی غلام به معنای خادم است. ما دیگه به معنای پسر به کار نمی بریم. اینجا هم به معنای خادم است. خادم مذکر و مؤنث کنیز. سایسی کردی در آخر اون غلام، لیک سلطان سلاطین بند نام. یعنی معنن سلطان سلاطین بود اما ظاهرن بنده بود و برده بود و غلام بود و سایس و ستوربان که در آخر زندگی میکرد. اون امیر از حال بنده بی خبر که نبودش جز بلیسانه نظر. بلیسانه یعنی ابلیسانه. از حال این بنده بی خبر بود چون نگاهش مانند نگاه ابلیس کوته بین بود. ابلیس هم آدم رو، آدمی رو که بنا بود به او سجده کنه، یه مشت گل دید، روح او رو ندید. مولانا در جای دیگری و در جاهای دیگری به این نکته اشاره میکنه که چشم ظاهر بین چگونه آفت افزاست. گوید که ای بسا کس را که صورت راه زد، قصد صورت کرد و بر الله زد. نیست صورت، چشم را نیکو بمال تا ببینی شعشعه نور جمال. بس اوقات که می شود آدمی از ظاهر چیزی فریب می‌خورد. قصد صورت کرد و بر الله زد. قصد صورت می‌کنه، یعنی قصد برکندن صورت می‌کنه و قصد انکار صورت می‌کنه. اونگاه این قصد برکندن و انکار می‌رود تا به خدا می‌رسد، یعنی از پس پشت او این تیری که می‌افکند به خدا می‌افکند، یعنی نهایتاً رابطه خود رو با خدا قطع میکنه. این به خاطر ظاهربینی است و در اونجا مولانا همین رو اشاره میکنه، میگوید که ای هزاران جبرئیل در بشر، ای مسیحان نهان در جوف خر. آدمی انسان کسی است که هزاران جبرئیل در او مخفی است، یعنی برتر از هزاران ملک است.
در جاهای دیگه هم مولوی همین اشاره رو داره که آدمی عیساس، آدمی موساس، تو مبین زفسون عیسا حرف و صوت، آن ببین که از وی گریزاد گشت موت، تو مبین زفسونشان لحظات پست، آن ببین که مرده برجست و نشست، خیشتن نشناخت مسکین آدمی، از فزونی آمد و شد در کمی، خیشتن را آدمی ارزان فروخت، بود اطلس خیش را بر دلق دود. آدمی عیسای بالقوه است، آدمی موسای بالقوه است. میگوید که نگاه نکن که اورادی و الفاظی بر لب عیسی جاری میشود و ناگهان مرده بر میجهد و مینشیند. به الفاظ نگاه نکن، به آثارش نگاه کن. لفظ مثل هر لفظ دیگری است، اما وقتی عیسی اون لفظ رو میخواند، اونگاه اون احیا کننده مردگان میشود. باری آدمی از نظر مولانا یه پوستی داره و یک مغزی. پوست ما مثل پوست بقیه حیوانات است. ظاهر ما، بدن ما از همین خاک است، از همین مواد و مصالح دنیاوی و مادی است. اما روح ما از جنس اعلاءالیین است، از عالم بالا می آید. بارها مولانا به این نکته اشاره می کنه که تن همین آزاد به خوبی و جمال، روح پنهان کرده کررفر رو بال. گویدش ای مزبل تو کیستی، یک دو روز از پرتو من زیستی، باش تا روزی شبم از تو نهان. میگوید روح به بدن میگه، میگه که اینطور به خودت نناز، به زیبایی، به جوانی، به توانایی و به نیرومندی و غیره. بگذار من از تو پنهان بشم، من برم، وقتش بینی از گند تو گیرد اون کسی که از برای که در پیش تو مردی بسی. اون وقت میبینی که بیش رو از بوی گند مرده تو خواهد کست و اجتناب خواهد کرد. لزمه این تراوت و سرزندگی و جمال و زیبایی و توانایی و غیره منوط به بودن و حضور روح هست در آدمی. اون که ترک کرد، آدمی مرداری بیش نیست، مثل هر مردار دیگر. وقت وای بر چشم ظاهر بین که بگوید آدمی همین خاک است، همین مواد و مصالح مادی است که در هم کردند، ماشین مادی ساختند و یه روزی هم پیچ و مورها شل میشه و لغ میشه و اجزا با یکدیگر به نزاع برمیخیزند و هر کدام به معدن خود میروند و از آدمی هیچی باقی نمیماند. این ظاهربینی در قرآن هم به او اشاره شده که یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا و هم عن الاخرته هم غافلون. این مردم اتفاقا در سوره عنکبوت است که تعلق به شبهای قدر است. این مردم ظاهری از زندگی دنیا رو می دانند و از آخرت غافلند. اویی که آخرت باطن این دنیاست، یعنی همین دنیا رو و همین ظواهر رو اگر بشکافیم مثل کف روی آب و فروتر و فروتر برویم تا به خود آب برسیم، می بینیم در بن این دنیا آخرت نشسته است. و این هم سخنی است که من بارها هم گفتم که ما از هم اکنون در آخرتیم، در دنیای دیگریم. فقط وقت مرگ چشممون باز میشه و تعجب میکنیم، میگوییم که عجب، پس ما در آخرت بودیم و نمیدیدیم و نمیدانستیم. همون مثال جنین که مولانا هم میآورد و دیگران، که وقتی جنین زاده میشود و به دنیا میاد میفهمه که قبلا هم در همین دنیا بوده. درسته که در رحم مادر بوده، ولی مادر در این دنیا بوده، او این دنیا رو نمیدیده. ما هم در اثر مرگ تولد دوباره ای که پیدا میکنیم، آنگاه میفهمیم که عجب، ما قبلا هم در همون دنیای بزرگ بوده ایم ولی نمیدیده ایم. البته بندگان پاک و خالص خداوند هستند که از همکنون میبینند که در آخرتن، یعنی ظاهر حیات دنیا رو میبینند، باطن اون که آخرت هست را هم میبینند. و این قصه سر دراز دارد. آن امیر از حال بنده بی خبر، که نبودش جز بلیسانه نظر. آب و گل می دید و در وی گنج نه، گنج درون آب و گل رو نمی دید. پنج و شش می دید و اصل پنج نه، پنج یعنی پنج حس، شش یعنی شش جهت، یعنی همین که ظواهر آدمی است که در شش جهت فضای مادی زندگی می کند،
حواس خمسه ظاهره داره، اما اصل این پنجتا یعنی اون حواس باطنه رو نمیبینید. مولانا در اول دفتر دوم میگه پنج حسی هست جز این پنج حس، اون چو ذر سرخ باشد وین چو مس. صحت اون حس بجوید از حبیب، صحت این حس بجوید از حبیب. برای اینکه اون حواس باطنه رو درمان کنید از حبیب یعنی از اولیاء الهی مدد بجوید، برای اینکه حواس ظاهره رو درمان کنید از طبیب یعنی طبیبان ظاهر مدد بجوید. به هر حال یک پنج حس درونی داریم که اون پنج حس درونی وقتی که باز شد و فعال شد آدمی وحی رو میگیرد و پذیرای الهامات الهی میشود. آب و گل میدید و در وی گنج نه، پنج و شش میدید و اصل پنج نه. رنگ تین، تین یعنی گل، رنگ تین پیدا و نور دین نهان، هر پیامبر این چنین بود در جهان. میگوید که گرفتاری همه پیامبران این بود که دیگران ظاهر اونها رو میدیدن، ولذا به اونها میگفتن که شما هم که یه انسانی هستید، ما با ما چه فرقی دارید؟ ما لحاظ الرسول یأکل الطعام و یمشی فی الاسواق. در قرآن هست، در سوره فرقان، که مردم میگفتن این پیامبر آخه چینم که مثل ما راه میره، میاد تو کوچه و بازار غذا میخوره، ازدواج میکنه، با چه فرقی با ما داره؟ مولانا در دفتر اول میگه که خر از آن میخسبد اینجا ای فلان که بشر دیدی تو ایشان را نجان. مشکل درست از همینجا آغاز میشه که تو اونها رو مثل خودت دیدی و این مثل خود دیدن سرچشمه اون داوری های ناروا و اون رهزنی های ناسواب است. باید بفهمی که ورای این ظاهر یک باطنی نشسته است که تا اون رو تو درک نکنی حقیقت حال اون مخاطب خودت رو نمیشناسی. بعد مثال ها میزنه دیگه که صد هزاران این چنین اشباح بین، در میان هفتاد ساله راه بین. اون درختی جنبد از زخم تبر و اون درخت دیگر از باد سحر. هر دو صورت گر به هم ماند رواست، آب تلخ و آب شیرین را صفاست. به ظاهر وقتی نگاه کنی آب تلخ و آب شیرین هر دو زلال، هر دو با صفا هستن. به چش را ببینی چه تفاوتی در سیرت اونهاست، فقط به صورت اونها نظر نکن. این خورد زاید در او حرص و حسد، اون خورد گردد همه نور احد. فوق‌العاده است این حرفا. ببینید چه دقت‌هایی در اینجا مولانا به کار برده. این آدمی یک کارخانه معنویت سازی است، یک کارخانه تبدیل ماده به معناست، به معنای حقیقی کلمه. و چندین جا مولوی به این نقطه اشاره میکنه. من اگر یک آدمی هستم حریص و حسود، وقتی غذا میخورم این حرص و حسد من افزونتر میشه، من نیرومندتر میشم، این من، من شخصیت من نیرومندتر میشه، یعنی حرص و حسد او فر بهتر و افزونتر میشه. یک کسی انسان معنوی است، نور احد داره، بصیرت حقیقی و باطنی داره. وقتی او غذا میخوره، همین غذا، همین غذای ساده، گوشت و تخم مرغ و نان و گندم و برنج و غیره، او اینو که میخوره اون تبدیل به نور احد میشه، یعنی اون بینش، اون بصیرت افزونتر میشه، اون شخصیت نیرومندتر میشه. یا کلن آدمی که مثلا عقل او قوی است، غذایی که میخوره عقل او نیرومندتر میشود. یعنی این کارخانه بدن یه کارخانه است که ماده رو میگیره بدل به معنا، به معنویت میکنه، یه پلی است میان عالم ماده و ملکوت. مثال دیگر اینجا مولوی میزنه بر ما، میگه مردم ببینید با هم متفاوتن. یک کسی میاد مناره ای رو نگاه میکنه تا بالای مناره، اما مرغی رو که در مناره نشسته نمیبینه. اون مناره دید و در وی مرغ نه. مناره کلمه عربی است دیگه، حالا فقط توضیح بدهم، از نار میاد. قبلا مناره ها رو میساختن، بر سر او آتش مینهادن برای اینکه راه رو مردم ببینن، مناره میگفتن، به این معنا کلمه عربی است. آن مناره دید و در وی مرغ نه. یک کسی مناره رو میبینه اما مرغی که بالای مناره نشسته نمیبینه. در وی مرغ نی،
بر مناره شاهبازی پرفنی، در حالی که بر سر مناره یک شاهباز پرفن، یعنی پر واجد رفتارهای متعدد نشسته است. وان دوم می دید مرغی پرزنی. دیگری میاد و مناره رو می بینه، مرغ رو هم می بینه بالای مناره، لیک موی اندر دهان مرغ نی. اما این مرغ یه موی هم در دهانشه که این دومی اون مو رو نمی بینه. پس اینجا تا حالا ما دو دسته انسان رو از هم تمیز دادیم، یکی مناره رو میبینه مرغ رو نمیبینه، یکی مرغ رو هم میبینه اما موی دهان مرغ رو نمیبینه. وان که او ینظر به نور الله بود، هم ز مرغ و هم ز مو آگه بود. یک سومی داریم که ینظر به نور الله، در روایات داریم که المؤمنو ینظر به نور الله، مؤمن با نور الهی اشیاء رو میبیند و میشناسد. اون کسی که ینظر به نور الله هست هر ستا رو با هم میبینه، هم مناره رو میبینه، هم مرغ رو، هم اون موی باریک رو که در دهان مرغ هست. البته مولانا بعدن هم حالا برای ما میگه، میگه حقیقت اون موجود همون مویی است که در دهانشه، و اون کسی که اون ظرافت رو و اون لطافت رو داره که اون موی باریک رو ببینه، او به حقیقت پی برده است. بقیه همه مقدمه است، همه اینا مقدمه بود برای اینکه این مرغ حامل اون موی باریک بشود که کنایه از اون لطائف و ظرائف نکات و حقایق معنوی است. وان که او ینظر به نور الله بود، هم ز مرغ و هم ز مو آگه بود. گفت آخر چشم سوی موی نه، تا نبینی مو بنگشاید گره. گفت یعنی عارفان گفتند به ما، میگویند که ببین اینقدر پیش برو و اینقدر چشمت رو توانا کن که بالاخره مو رو ببینی. تا نبینی مو بنگشاید گره، تا مو رو نبینی کار تو کار نمی شود، بار تو بار نمی شود، گره تو گشاده نمی شود، یعنی به اون مقصد و مقصود نهایی نخواهی رسید. اون یکی گل دید نقشین در وحل، وحل یعنی همون گل، یعنی چاله پرگل. یک کسی آدمی رو به صورت یه مش خاک میبینه منقوش روی یک گل، این همین تصویری که ماتریالیستا دارن دیگه، ما یک تصویری هستیم که روی گل، روی ماده نقش شده ایم. خب آن دگر گل دید پر علم و عمل، یکی دیگه این گل رو میبینه ولی علم و عملی رو هم که همراه او و سوار بر اوس میبینه. و حالا توضیح میده، میگه تن مناره، علم و طاعت همچو مرغ، خواه 300 مرغ گیرو یا دو مرغ. وقتی که کسی مناره رو میبینه، یعنی فقط تن رو میبینه، اون مرغ عبارت است از علم و طاعت و اون مو عبارت است از اون نور بصیرت. مرد اوسط مرغ بین است و بس، انسان متوسط مناره رو میبینه، مرغ رو هم میبینه. غیر مرغی می نبیند پیش و پس، موی آن نوری است پنهان، آن مرغ که بدان پاینده باشد جان مرغ. اما اون مو در حکم نوری است که در جان بعضی از مرغان هست و حقیقت مرغ متکی و قائم به اوست. مرغ کان موی است در منقار او، هیچ عاریت نباشد کار او. وقتی که مرغی داریم که مویی هم در منقار داره، کار او عاریت نیست، یعنی فانی شونده نیست. تن فانی می شود، حتی علم و عمل هم فانی می شود اگر فقط متکی به تن باشه. اما وقتی که اون نور، یعنی اون روح ملکوتی در آدمی حاصل میشه، اون دیگه باقی هست الالعبد. عاریت در اینجا یعنی چیز فانی شونده، نه چیزی که بر پای خیش ایستاده است. مرغ کان موی است در منقار او، یعنی ولی خداوند و عارف، هیچ عاریت نباشد کار او. علم او از جان او جوشد مدام، همه چیز از خودش، از جای دیگری نیست. پیش او نه مستعار آمد نه وام، او چیزها را از دیگری نگرفته است.
وام نکرده است، به عاریت نگرفته است. خب دنباله داستان، هنوز که داستان شروع شده هنوز به جایی نرسیده، رنجور شدن این هلال و بیخبری خواجه او از رنجوری او از تحقیر و ناشناخت و واقف شدن دل مصطفی علیه السلام از رنجوری و حال او و افتقاد، یعنی تفقد، این احوال پرسی و افتقاد و عیادت رسول علیه السلام این هلال را. از قضا رنجور و ناقص شد هلال، مصطفی را وحی شد غماز حال، یعنی وحی غماز حال مصطفی شد، یعنی وحی خبر داد به مصطفی احوال هلال رنجور را. بود ز رنجوریش خواجه بی خبر، که بر او بود کساد و بی خطر. یعنی این غلام، این هلال نزد اون خواجه کساد و بی خطر. بی خطر این بی اهمیت، امر خطیر یعنی امر با اهمیت، بی خطر که بر او بود کساد و بی خطر. اهمیتی به این غلام نمیداد، در چشم او خار بود. خفته 9 روز اندر آخر محسنی، هیچ کس از حال او آگاه نی. یک چنین انسان نیکی 9 روز مریض و رنجور در بن آخر خفته و احدی هم خبر ندارد. وحیش آمد رحم حق، ببخشید، آنی که کس بود و شهنشاه کسان، عقل صد چون قلزمش هر جا رسان. در وصف هلال میگه، میگه او که کس بود، ناکس نبود، بی کس نبود و خودش شهنشاه کسان بود، غمخوار دیگران بود، عقل صد چون قلزمش. عقل البته میدونید که نزد مولانا معنای عقلی نیست که محاسبه‌گر باشه، عقل به معنای عقل خداشناس است. عقل صد چون قلزم یعنی دریا. عقل صد چون قلزمش هر جا رسان، عقلش به پهنای اقیانوس بود. وحیش آمد، یعنی وحی به پیامبر آمد، رحم حق غمخوار شد که فلان مشتاق تو بیمار شد. مصطفی بهر هلال با شرف، رفت از بهر عیادت آن طرف، یعنی به طرف خانه مغیره ابن شعبه. در پی خورشید وحی و مه دوان، وان صحابه در پیش چون اختران. وحی مثل خورشید، پیامبر مثل ماه به دنبال خورشید روان، و صحابه پیامبر مانند ستارگان به دنبال ماهی که به دنبال خورشید روان بود روان بودن. این که بعدش هم مولانا اشاره میکنه، ماه میگوید که اصحابی و نجوم لسراق و دوه و لطاقی رجوم. این روایتی است که اهل سنت از پیامبر نقل کردن و اون رو زیاد به کار میبرن، مخصوصا وقتی که در مناظره با شیعیان در میافتن. میگوین که پیامبر فرمودن که این اصحابی که نجوم به ایهم اقتدیتم اهتدیتم، صحابیان من مانند ستارگانن، به هر کدام که اقتدا بکنید راه رو پیدا خواهید کرد. لذا فرقی میان اونها نیست و نباید تفکیک کرد، نباید گفت این گناه کرد، اون خطا کرد، این رو لعن کنیم، اون رو نکنیم. نه، میگوین اینا همه از چشم پیامبر یکسانن، به هر کدام میتوان اقتدا کرد. مولانا هم در اینجا به همون روایت تکیه کرده. ماه یعنی پیامبر، ماه میگوید که اصحابی نجوم، اصحاب من مانند ستارگانن، لسرا قدوه. سرا یعنی کسانی که در شب راه می روند، شب روان. سرا و اسرا به معنای شب رویست. در سوره بنی اسرائیل یا سوره اسراء هم سبحان الذی اسرا به عبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا، در اونجا می بینید میگوید که پاک از خداوندی شبانه بنده خودش رو سیر داد. سیر شبانه اسراء نامیده میشود. سرا کلمه جمع است، جمع ساری است. ماه میگوید که اصحابی نجوم لسرا قدوه، این اصحاب من برای کسانی که در شب راه رو میجوین قدوه است، یعنی مقتدا هستند، به اونها اقتدا میکنن. ولی طاغی رجوم، اما برای طاغیان و سرکشان و منکران و ملحدان همین ستارگان در حکم شهاب‌های
ثاقبند و رجم میکنن اونها رو و میرانند. میر را گفتن یعنی اون ارباب را گفتن کان سلطان رسید، گفتن پیامبر داره میاد. او ز شادی بیدل و جان برجهید، بر گمان آن ز شادی زد دو دست کن، شهنشه بهر آن میر آمده است. دست میزد و میرقصید و بر بالا میجهید، فکر میکرد پیامبر خاص به دیدن او آمده است. چون فرود آمد ز غرفه آن امیر، یعنی از طبقه بالا وقتی که اومد پایین، جان همی افشاند پامزد بشیر. پامزد یعنی حق القدم. وقتی که بشیری یعنی کسی که مژده آور بود می آمد و مژده می داد، یه حق القدمی پامزدی به او می دادن. این می خواست جان خودش رو به منزله حق القدم بده به اون کسی که بشارت ورود پیامبر رو داد. آمد و دوان دوان از طبقه بالا اومد پایین، بر زمین بوس و سلام آورد. او کرد رخ را از طرب چون ورد. او ورد یعنی گل، به عربی هم کلمه گل فارسیه که گاف بدل به واو شده، مثل گرم در فارسی و ورم در عربی. گاف به واو بدل میشه، لامم به ره بدل میشه و از این گل ورد پدید آمده است. کلمه سهر ورد هم که ما داریم که یکی از دهات زنجان بود، سهر یعنی سرخ، سهر ورد یعنی سرخ گل، یعنی گل سرخ. کرد را از رخ را از طرب چون ورد، صورتش گل انداخت، از طرب چهرش رو مثل گل کرد، اونطور شکوفا و سرخ شد. گفت بسم الله، یعنی اون خواجه به پیامبر گفت بسم الله، مشرف کن وطن تا که فردوسی شود این انجمن. گفت بیا که مجمع ما گلستان شود، فردوس شود. فردوس عربی کلمه پارادایس و پردیس در فارسی است. تا فضایت قصر من بر آسمان، بدیدم قطب دوران زمان. بیا بیا وارد منزل ما شو، کرم نما و فرودا که خانه خانه توست، آنگاه قصر من بر آسمان فخر خواهد کرد. اما پیامبر بلا فاصله جواب او رو دادن، یا به تعبیری دیگه به دهان او زدن. گفتش از بحر عتاب اون محترم، من برای دیدن تو نامدم. گفت نخیر، بر شما نایمدم، اینقدر هم خوشحالی کاذب تو رو فرا نگیرد. گفت روح هم آن تو، خود روح چیست؟ این بفرما کین تجشم بحر کیست؟ تجشم یعنی تجشم یعنی قبول زحمت، تکلف. گفت آقا روح من که ارزشی نداره، ولی روح هم فدای تو، پس برای چی زحمت کشیدی آمدی؟ بفرما کین تجشم بحر کیست؟ تا شوم من خاک پای آن کسی که به باغ لطف توستش مغرسی. مغرس یعنی اونجایی که گیاه رو و نهال رو غرس می کنن و قلمه بیزن. بگو برای دیدن کی آمدی که من جان خودم رو فدای خاک پای اون کسی بکنم که یک جایی در گلستان تو داره، یک جایی تو رو قلمه زده ای. چون چنین گفت او و نخوت را براند، وقتی اینطوری حرف زد و نخوت رو کنار گذاشت، مصطفی ترک عتاب او بخواند. پیامبر دیگه به او عتاب نکرد و ادامه نداد و فرمود که آن هلال عرش کو، همچو مهتاب از تواضع فرش کو. اون که از فرط تواضع مثل فرشه، یعنی مثل خاکه، اما هلال عرشه، ماه آسمان، او کجاست؟ اون شهی در بندگی پنهان شده، بهر جاسوسی به دنیا آمده. اینم از سخنان مهم مولاناست، البته فقط از آن اوست. گفتن که اولیاء حق جواسیس القلوبن، بهر جاسوسی به دنیا آمدن، نه اینکه جاسوسی. خدا که همه چیز برای او آشکار، احتیاجی به خبرچین و جاسوس نداره. اینا جاسوس به این معنا، جاسوس به معنای اهل تجسس، یعنی اینها بینا و مشرف بر ضمائرند و اسرار دلها رو میدانند. اینها رو میگن جواسیس القلوب، بندگان. شعر مولاناست، بندگان خاص علام القیوب، در جهان جان جواسیس القلوب. جواسیس القلوب هست. میگوید اون بنده برای جاسوسی به این دنیا آمده، یعنی نقشش این است، خبردار است از احوال درون آدمیان. تا
تو مگو کو بند و آخرچی ماست، این بدان که گنج در ویران است. فکر نکن که اون آخرچی توه و بنده توه و استربان توه، نه، این گنجی است در ویران. ای عجب چون است از سقم هلال، سقم یعنی بیماری، سقیم یعنی بیمار. شنیدید میگن صحت و سقم این خبر، صحت و سقم یعنی بیماری و سلامت، به نحو استعاری به کار میبره. من از صحت و سقم این خبر آگهی ندارم، یعنی از صدق و کذبش، که هزاران بدر هستش پایمال. گفت اون حال او چطوره؟ من به احوال پرسید، گفت از رنجش مرا آگاه نیست، لیک روزی چند بر درگاه نیست. گفت خبر ندارم که مریضه یا نه، ولی میبینم چند وقتی اینا این طرف ها نیست، منم نمیبینمش. صحبت او با سطور و استر از سایس است و منزلش این آخر است. او هم صحبت او حیوانات هم، سطوران و استر و قاطر و گاو و غیره، سایس است و منزلش هم آخر است. خب در آمدن مصطفی علیه السلام از بحر عیادت هلال در سطورگاه آن امیر و نواختن مصطفی هلال را رضی الله عنه، رفت پیغمبر به رغبت بحر او اندر آخر و آمدن در جستجو. بود آخر مظلم، و مظلم یعنی تاریک، ظلمانی. بود آخر مظلم و زشت و پلید، وین همه برخاست چون علت رسید. وقتی که دوستی در میاد، حتی زشتی ها زیبا میشه، پلیدی ها پلیدی خودشون رو فرو میذارن. همین که الفت رسید، یعنی بوی محبت رسید و پیامبر برای عیادت و تفقد او آمد، گویی که این پلیدی ها اینا همه محو شدن. بود آخر مظلم و زشت و پلید، وین همه برخاست، یعنی برطرف شد، محو شد چون الفت رسید. بوی پیغمبر ببردن شیر نر، همچنان که بوی یوسف را پدر. اینجا باز مولانا یک میان پرده‌ای رو میاد تا بعد دنباله داستان رو بیارن. که کلمه بوی پیغمبر رو برد، اینجا نکته خیلی نیکویی رو در نسبت میان پیامبر و مخاطبان و اصحابش بیان میکنه. اینکه اون کسایی که بوی پیغمبر رو میشنوند، رائحه نبوت و وحی رو میشنوند، اینا ایمان میاره، اینا احتیاج معجزه هم نداره، اینا شیفته شخصیت پیامبر میشن، دل برده او میشن. اگر هم میبینید پیامبری معجزه میکنه، برای فروکوفتن دشمنان است، نه برای بردن ایمان به درون قلوب مؤمنان. اصلا ایمان رو به زور و به جبر و به معجزه نمیشه ایجاد کرد، چون معجزه هم یه جور قهاریته، فقط برای مقهور کردن دشمن است. اینجا مولانا عیناً از این کلمه بو که اینجا گفت، موجب ایمان نباشد معجزات. هیچ جا معجزه هیچ کسی رو مؤمن نکرده. بوی جنسیت کند جذب صفات، بوی جنسیت، یه کسانی هم جنس پیامبر هم. یعنی از همون ابتدا گویی جنشون، شخصیتشون نوعی مناسبت دارد با احوال معنوی. وقتی که کلام پیامبر رو میشنوند، مثل اینکه کلام آشنا رو شناختند. نه همون سخنی است که به زبان ساده میگیم که پیامبران سخنشون فطری است، با فطرت ما سخن میگن، دین فطری است، هم حرف. میبینن اینا یک سخن آشنا دارن میگن، به دلشون مینشیند، مثل اینکه خبر از یک محبوب پنهان میدهند، کسی که این گم شده ای که اینها دنبالش بودن و این الان خبر آورده برای او. میگن در مورد حضرت ابراهیم که شنید از یه فرشته، ای فرشته رو که نمیدید، که میگفت سبوح قدوس ربنا و رب الملائکه و روح، همین که اینو شنید به او گفت یه بار دیگه هم بگو، دل منو بردی، نام این محبوب رو که میبری. خب مولانا دقیقاً همین رو میگه. ببینید ما مثلا وقتی که سخنان مولانا رو میخونیم، مقدار زیادش به دل ما مینشینه. حالا مولانا که پیامبر نبوده، ملک نبوده، هیچ کدوم، ولی بعضیاش چنان سخنان آشنایی است، چنان دلنشینه، یک بوی مطبوعی داره که مجذوب میکنه جان آدمی رو. سخنان دیگران هم هست که چنین خاصیتی و خصلتی نداره. خب
مولانا میگوید که موجب ایمان نباشد معجزات، گرچه که این رو هم ما میدونیم که پیامبر اسلام معجزات نداشت. من این رو بارها گفتم، به قول ابن خلدون پیامبر دو تا معجزه داشت، یکی ائتلاف افکندن میان قبایل متخاصم عرب، یکی هم قرآن. تمام شد رفت. و اینا هیچ کدومش قوه قاهره نبود، البته کار فوق العاده بود، خیلی هم مهم بود، مخصوصا همون به چشم ظاهر بین همون ائتلاف بین قبائلی که همیشه در جنگ و خونریزی بودن، اینا رو برادر کرد. و الف بین قلوبکم، قرآن هم منت میذاره سرشون، میگوید که به همت این مرد و به برکت وجود این مرد پیامبر، خداوند دلهای شما رو به هم نزدیک کرد. فاصبحتم بنعمتهی اخوانا، برادر هم شدید. البته وقتی پیامبر سرش گذاشت زمین دوباره اونا برگشت. مولا علی در نهج البلاغه هم میگه واختلف الامر و تشدد النهج و الا و ان بلیتکم قد عادت که هیئتها، اون درد و اون مرض شما دوباره برگشت. این سخنی بود که علی بعد از پیامبر، متاسفانه زیر شعاع و هیمنه وجودی پیامبر این اختلافات موقتا رفع شده بود و اینها برادر شدن، اما پایدار نبود و پس از اون دوباره سر برآورد و چه اتفاقات افتاد که دیگه تاریخ اسلام پر است از اونها. معجزات از بحر قهر دشمن است، بوی جنسیت پی دل بردن است، دل بردگی از مجانست و مناسبت و تناسب حاصل می شود. اما برای قهر دشمن، مثلا موسی که برای قهر فرعون که ساحران رو خوانده بود، برای قهر دشمن دست به معجزه برد، ولی پیامبر مهمترین معجزه‌اش همون سخنشه، حرفش، هر یعنی معجزه اصلیش همون حرفشه. آیا حرفش در دلها نفوذ میکنه، عقول رو تسخیر میکنه، قانع میکنه یا نه؟ شما 100,000 معجزه هم بکنید، ولی سخن شما وقتی که پذیرفتنی نباشه، دل رو رام نکنه، عقل رو رام نکنه، پایدار نخواهد ماند. معجزات از بحر قهر دشمن است، بوی جنسیت پی دل بردن است. قهر گردد دشمن اما دوست نی، دوست کی گردد به بسته گردنی. دشمن رو میشه مقهور کرد، دوست رو که نمیشه مقهور کرد، دوست رو باید جذب کرد، مجذوب کرد. و او با قهر معجزه نیست، او با لطف کلام است. خب دنباله قصه، همین دو سه بیت اینجا یک دنیا معنی در اوست. وقتی که نوبت دین شناسی برسه و انسان بخواد بداند که پیامبر اصلا چه می کرد، متاعش چه بود، چه راهی رو با مردم در پیش گرفت، در دفتر سوم یک گفتگوی رو مولانا بین فرعون و موسی صورت داده. خود مولانا هم چند جا میگه این فرعون فیلسوف بود، این آدم بسیار زیرکی بود و این زیرکی رو بعد خود مولانا رو آورده و نمایان کرده. میگوید که به موسی گفت، این حرف رو باید به خودش میزدن، ولی او حالا به موسی میگفت، گفت تو بدان قرمش و کش ساختی، در دل خلقان هراس انداختی. گفت تو مغرور نشو که اومدی عصای رو انداختی، اجدها کردی، مردم ترسوندی، در دل خلقان هراس انداختی. بعد به موسی گفت نه، راه نفوذ در دلها این نیست که اونا رو بترسانی. مرا یعنی فرعون گفت مرا بخریده اند اهل جهان، از همه زیرکتری تو ای فلان. گفت ببین منو، من مردم خریدار منن، خریدار حرف منن، برای اینه که من فرعون بر تخت نشستم. تو فکر نکن با ابزار ترس میتوانی دیگران مقهور یا مجذوب خودت بکنی. البته حرف دقیقا در خود فرعون بود، ولی فرعون از زیرکی این رو میگفت، در واقع درس نبوت میداد به موسی، گفت اگر میخوای مردم دنبال روی تو بشن، از طریق محبت باید بیای، نه از طریق ارعاب. این خیلی نکته مهمیست، خیلی خیلی نکته مهمیست. گفت صد ملک دل به نیم نظر میتوان خرید، خوبان در این معامله تقصیر میکنند. جناب حافظ گفت بله، به چند سال نگیرند ملکی را که صاحبان ملاحت به یک نظر گیرند. این رو فراوان گفتن دیگه،
خلل پذیر بود هر بنا که میبینی مگر بنای محبت که خالی از خلل است. رعب بلافاصله فرو میریزه، اونی که رعب میافکنه، اما محبت میتونه پایدار بمونه الالعباد. و اصل کار پیامبران هم این بود. مولانای قصه رو در مثنوی میآورد که خداوند میخواست کسی رو پیامبر کنه. موسی هنوز پیامبر نبود و ظاهراً هنوز خداوندم تصمیم نگرفته بود. موسی خب چوپان بود، رمبان بود، گوسفندان رو به صحرا می برد. اونطوری که مولوی می آورد یه گوسفندی از گله گریخت. موسی هم به دنبال او روان شد. مرد نیرومندی بود موسی اونچنان که نوشتن. گوسفند دوید و موسی هم به دنبالش دوید. گوسفند دوید، موسی دوید، تا بالاخره هر دو خسته شدن و از پا افتادن و نشست. موسی که بسیار خسته شده بود و میگن مزاج عصبانی و خشمگینی هم داشت، از اینکه اینطور اسیر و معطل یک گوسفند شده و از رمه اصلی خودش دور مانده، قاعدتاً باید خیلی عصبانی میشد، ولی نشد و این گوسفند رو در بغل گرفت و او رو نوازش کرد و گفت گیرم بر من از رحمی نبود، نفس تو بر خود چرا استم نبود؟ گفت به من رحم نکردی، چرا به خودت رحم نکردی؟ و او رو نوازش کرد و بعد او رو برگرداند به گله. با ملائک گفت یزدان آن زمان که نبوت را همی زیبد فلان. این رو که خدا از موسی دید گفت این شایسته نبوت است، برای اینکه یک چنین رحمتی دارد که بر این گوسفندی که با او همه کار میتوانست بکنه و احدی هم جلوی او رو نمیگرفت، نه کسی میدید، نه کسی ملامت میکرد، نه گناه محسوب میشد هیچ کدام، این طور از در رحمت و نوازش در آمد، این لایق و شایسته پیامبری است. بنابراین این بزرگترین ابزار، بزرگترین متاع، بزرگترین سرمایه پیامبران بود که از این در وارد شود، یکی محبت و طبابت یا طبابت حبیبانه و محبت طبیبانه، و دیگری اینکه سخنی داشته باشند که در اصل این سخن دلنشین و خرد پسند باشه، ولی با معجزه که از جنس قهر است، از جنس بکار بردن قدرت است، نمیتوان جذب و تسخیر قلوب کرد. دنباله داستان اندر آمد او ز خواب از بوی او، یعنی هلال از بوی پیامبر از خواب جهید. گفت سرگندان درون زین گونه بو، گفت در درون آخر همچی بوی از کجا پیدا میشه؟ این بو نداشتیم تا حالا. از میان پای اسطوران بدید دامن پاک رسول بی ندید. ندید یعنی نظیر، رسول بی نظیر. از همون درون پای اسبان و اسطوران، پس ز کنج آخر آمد غژغژان. غژغژان یعنی خیز خیزان، زینه خیز روی زمین. روی بر پایش نهادون پهلوان، رو بر پای پیامبر نهاد. پس پیامبر روی بر رویش نهاد، بر سر و بر چشم رویش بوسه داد. گفت یا ربا شپنهان گوهری، ای قریب عرش چونی خوشتری؟ گفت چون باشد خود آن شوریده خواب، که در آید در دهانش آفتاب. چون بود آن تشنه ای کو گل چرد، آب بر سر بنهدش خوش می برد. پیامبر از او پرسید، گفت ای غریب عرش، ای کسی که وطن تو عرش است ولی اکنون غریبی و بر فرش آمده ای و در آخر منزل کرده ای، چونی خوشتری؟ حالت بهتره؟ حالا جواب هلال رو ببینید. در جواب چی گفت؟ گفت چون باشد خود اون شورید خواب، که در آید در دهانش آفتاب. گفت حال اون کسی که در خواب میبینه که خورشید اومده در دهان او، این چگونه میتونه باشه حالش؟ من وقتی قبل از اینکه به اینجای داستان برسیم اشاره کردم به شما که تعبیرات غریبی داره مولانا در این داستان، که به احتمال قوی شرح و وصف احوال خود اوست، که حالا اینجا اون رو نسبت میدهد به بلال یا به هلال. گفتم که مولانا چه حافظ
من مضمونی نزدیک به این داره که ای معبر مژده‌ای فرما که دوشم آفتاب در شکرخواب صبوحی هم وثاق افتاده بود. یه رفتم پیش معبر گفتم دیشب یه خوابی دیدم، دیدم خورشید اومده تو اتاق من در شکرخواب، وثاق یعنی اتاق، در شکرخواب صبوحی هم وثاق افتاده بود. صبوحی یعنی صبح که بر اثر خمار مستی من خوابم برده بود، در خواب دیدم که آفتاب خورشید آمده در اتاق من. ای جناب معبر این رو تعبیر کن. خب معنیش این استش که مژده آمدن یار من رو میده. این خیلی مفهومه و میتوان منظور حافظ رو روشنی دریافت. اما اینکه خورشید در دهان آدمی درآید یک مضمون غریبی است و جای دیگری دیده نشده، یا دست کم بنده ندیدم. و من قویاً حدس میزنم که این خوابی بودی خود مولانا دیده. بعد در اینجا این رو نسبت میدهد به هلال که خود چون باشد اون شورید خواب. گفت آقا حال اون کسی که تو خواب ببینه که خورشید از دهان او طلوع کرده، این دیگه میخوای چطور باشه دیگه؟ این در حکم عرشه، در حکم فلکه که خورشید از درون او طلوع میکنه. یعنی گویی که این کل عالم منم و خورشید هم از وجود من و از دهان من زبانه میکشه و طلوع میکنه و جهان رو روشن میکنه. و دوباره چون بود آن تشنه ای کو گل چرد، آب بر سر بنهدش خوش میبرد. دوباره حال اون تشنه ای که میره گل میخوره، یعنی آب رو، آب گل رو میخوره برای اینکه تشنگی خودش رو برطرف کنه، بعد یه مرتبه چنان آب فراوانی بیاد که او رو برداره و با خودش ببره. حال این شد، اون دنبال یه قطره آب میگشت، ناگهان یک رودخانه آب نصیبش شده. چون بود آن تشنه ای کو گل چرد، آب بر سر بنهدش خوش میبرد. همچو عیسی بر سرش گیرد فرات، کیمنی از غرق در آب حیات. فرات یعنی همون رود فرات، اینجا یعنی رود. رود او رو مثل عیسی، چون عیسی روی آب راه می رفت دیگه، همچو عیسی بر سرش گیرد فرات، آب او رو مثل عیسی بر سر خود می گیره و می گوید تو ایمنی، تو الان غرقه در آب حیاتی، نه تنها جان نمی دی بلکه جان تو هم جاودان خواهد شد. عنوانی که برای این قطعه مولانا آورده این است که در بیان اون که مصطفی علیه السلام شنید که عیسی علیه السلام بر روی آب رفت، فرمود لو ازداد یقینه لمشا علی الهوا. این که عیسی بر آب می رفت از معجزات عیسی است که در انجیل آمده است که یاران عیسی دیدن که عیسی روی آب می رود. و بعد وقتی که به عیسی گفتن، ایشان گفت اگر شما ایمان داشتید شما هم میتونستی کار بکنید. چند جا در انجیل این کلمه ایمان از زبان عیسی آمده است. اگر ایمان داشته باشید این کار میتونید بکنید، و یعنی اینکه این قدرت ها رو ندارید از ضعف ایمان شماست. اینجا کلمه یقین آمده، حالا مهم نیست، روایتی است. البته ظاهرا روایت چندان معتبری هم نیست که پیامبر وقتی شنیدند که عیسی بر آب راه می رفته، گفتن که اگر ایمانش بیشتر بود یا یقینش بیشتر بود بر هوا هم می رفت، پرواز می کرد. لوزداد یقینه، اگر یقین او افزون تر بود، لمشا علی الهوا، بر هوا راه می رفت. گوید احمد گر یقینش افزون بودی، خود هوایش مرکب و مأمون بودی. اگر یقین عیسی بیشتر بود هوا مرکب او می شد و بعد مأمون هم بود، یعنی ایمن بود، سقوط نمی‌کرد. همچو من، پیامبر میگه، همچو من که بر هوا راکب شدم، در شب معراج مستصحب شدم. مثل من که سوار هوا شدم، حالا دیگه اینجا مولانا براق یا غیره نمیگه، و در شب معراج مستصحب یعنی رفتم به مصاحبت پیامبر خداوند. اینکه حالا پیامبر آیا واقعا معراجشون جسمانی بوده یا جسمانی نبوده، خب اختلاف بزرگی بین متکلمان بوده، ولی عموما این را جزو
ضروریات دین برش میشه بردن که معراج جسمانی است. و منتها خب فیلسوفان ما زیر بار نمی رفتن. بو علی سینا اصلا یک رساله داره به نام رساله معراجیه و در آنجا صریحا میگوید که این معراج یک سفر عقلانی بود. پیامبر با عقل خودش رفت معراج، یعنی روحی و مناظری رو دید. یعنی معراج و وحی نبوی اینا همه از یه جنسه، اونم یه جور وحی بود. منتها اون اوائل پیامبری پیامبر بود، تازه بود که چشم او به باطن عالم و پشت پرده باز می شد و ظاهراً سال دوم بعثت بود و بعد از او خب البته وحی هم دیگه متواتراً در رسید و پیامبر پیامبرتر شد. ولی خب نزد مسلمین جاریست و این نکته از قدیم مورد اختلاف بوده، گرچه که می توان گفت مورد اتفاق هم بوده، یعنی مخالفان اندک بودن که معراج رو جسمانی می دونستن، آسمان رو هم همین آسمان که ما اکنون می بینیم و شناسیم، تا تحت تئوری های بطلمیوسی و می گفتن که پیامبر شبی به اونجا رفته است و به سرعت هم برگشته و این اواخر هم دیدم که کسانی از تئوری نسبیت آینشتاین استفاده کرده بودن، حتی یکی از روحانیون ارشد در ایران هم خیلی شاد بود و می گفت که بله ظاهراً آینشتاین گفته که من شیعه شدم، چون در روایات شیعه دیدم که پیامبر رفتن به آسمان و به طرفت العینی برگشتن، یعنی با سرعت نور رفتن و این مبتنی می شود بر تئوری نسبیت آینشتاین و از این حرفا، که خب به نظر من ناگفتنش بهتر است از گفتنش. یعنی اونا که اینا رو میگن نه تئوری آینشتاین رو میدونن، نه مفهوم نسبیت رو خوب درک میکنن، نه هیچ کدوم، اینا همه یک بافتنی هاییست به هم بربافتن. برای اینکه یک تصور نادرستی هم که از معراج دارن اون رو بیان کنن. بهترینش همین است که بو علی گفت به نظر من یک سفر عقلی و یک سیر روحانی بود که پیامبر داشت و درست شبیه اون چه که در ابتدای وحی گفت در خواب بودم در غار حرا که جبرئیل بر من ظاهر شد و یک توماری رو آورد و گفت بخوان. همچون من که بر هوا راکب شدم در شب معراج مستصحب شدم. دوباره ادامه سخنان هلال گفت چون باشد سگی کور پلید. گفت آقا شما که به دیدن من آمدی، من مثل یک سگ پلیدی و زشتی که بیدار شدم، یه دفعه میبینم شیرم، یه سگ نیستم. جست او از خواب خود را شیر دید، نه چنان شیری که کس تیرش زند، بل ز بیمش تیغ و پیکان بشکند. کور بر اشکم رونده همچو مار، چشم ها بکشاد در باغ و بهار. باز مثال دیگه، ماری که نه چشم داره نه پا داره، یه مرتبه نگاه میکنه میبینه که در باغ و بهار است. و بعد این شعر فوق العاده، چون بود آن چون که از چونی رهید، در حیاتستان بی چونی رسید. گشت چونی بخش اندر لا مکان، گرد خانش جمله چونها چون سگان. روز بی چونی دهدشان استخوان، در جنابت تن زن این سوره مخوان. تازه چونی غسل ناری تو تمام، تو بر این مصحف منه کم کف ای غلام. گر پلیدم ور نظیفم ای شهان، این نخانم بس چه خانم در جهان. تو مرا گویی که از بحر ثواب، غسل نا کرده مرا در حوض آب. از برون حوض غیر خاک نیست، هر که او در حوض ناید پاک نیست. گر نباشد آبها را این کرم، کو پذیرد مر خبث را دم بدم. وای بر مشتاق و بر امید او، حسرتا بر حسرت جاوید او. آب دارد صد کرم صد احتشام، که پلیدان را پذیرد و سلام. در این ابیات عرفان، فلسفه، شوق، امید، حسرت، همه چیز موج میزنه در لطیفترین بیان، فوق العاده است. از اینجا شروع میکنه، یعنی دیگه این باز سخنی است که مولانا به دهان هلال میزنه. اونجا گفت که من از خواب تا آمدی به دیدن من،
من از خواب برجستم، دیدم خورشید از دهان من طلوع کرد. دیدم که من در پلیدی مثل سگی بودم، الان شیر شدم. مثل مار بودم، خفته در خاک ها، اکنون خودم رو در باغ و بهار می‌دیدم. مثل یه تشنه بودم که آب‌های گلالود می‌خورد، ولی الان هزاران رود آب در اطراف من جاری است و این سیل من رو با خود می‌خواد ببره. همه اینا رو گفت، دل مولانا راضی نشد به اینا. گفت نه، با پیامبر مصاحبت کردن و به او رسیدن یا عیادت پیامبر از بیمار و تفقد و احوال پرسی و اینها نیز خیلی بالاتر از این هست. چی میشه؟ چون رو از چونی نجات میده و آدمی رو به حیاتستان بیچونی میبره. چون یعنی صورت، یعنی کیفیت، یعنی صورتی رو از صورت بودن نجات میده، میبره به عالم بیصورتی. دقیقا منظورش اینه. میگه من یه صورت بودم، یعنی یک ظرف محدود بودم، الان بی نهایت شد. دیگه هیچ صورتی من رو دربر نمیگیره، هیچ ظرفی من رو دربر نمیگیره. چون بود اون چون. یا آقا از من میپرسی حالت چطوره؟ خوشتری؟ من از چونی عبور کردم، به بیچونی رسیدم. دیگه میخواد چی بشه؟ چون بود اون چون که از چونی رهید، در حیاتستان بیچونی رسید. این بیچونی رو هم تبدیل میکنه، یعنی تعبیر میکنه به حیاتستان، یعنی اون منطقه‌ای که سراسر زندگی و حیات است. من به جای رسیدم که دیگه ممات نداره، دیگه پایان نداره، عین جاودانگی و بیکرانگی است در حیاتستان. بعد همین رو میگه، میگه بعد خودش اونگاه چونی بخش میشه، یعنی صورت بخش میشه به دیگران، به بیچونی میرسه، بعد به دیگران چون میبخشد و گرد خانش جمله چون ها چون سگان. اوز بیچونی یعنی از عالم بیچونی به این سگان استخوان میده. همین که به اینجا میرسه مولانا یک مرتبه ترمزها رو میکشه، مینشینه پس، میگه ها ها دیگه وارد این مرحله نشد. تو مثل یک آدم جنوبی میمونی، در جنابت داری قرآن میخونی، در ناپاکی داری این حرفهای پاک نور آسا رو میزنی. بنشین سر جات و دهانت رو ببر. بارها این نکته رو مولانا میگه که بر کنار بامی ای مست مدام، پس بنشین یا فرود آ و سلام. میگه مواظب باش لب بامی، یک قدم دیگه برداری سقوط میکنی، پس بنشین، برو عقب. اینجا تعبیر مولانا خیلی تعبیر زیباییست، خیلی زیباست. میگه آی به جای رسیدی که با در حال جنابت داری قرآن میخونی. این نشدنیست. این سخنان پاک از دهان یک آدم ناپاک، این نارواست. مولوی اذعان میکنه، اعتراف میکنه، میگه بله درسته، من ناپاک، من پلید، ولی آبا باید منو برانند یا منو به سوی خودشون بخوانند. اگر آبها این مقدار کرم نداشته باشند که ناپاکان رو به سوی خودشون بخوانند، پس وای بر مشتاق و بر امید او، حسرت ها بر حسرت جاوید او، وای بر احوال اون مشتاقان و اون ناپاکانی که میخوان آب اونا رو پاک کنه ولی آب اونا رو ترد کنه. همه چیز رو اینجا با هم دیگه این آورده است، فوق العاده است. این ابیات دوباره میخوانم. تازه چونی غسل ناری تو تمام، تو بر این مصحف منه کف ای غلام. تو که هنوز از چونی نرهیده ای، باید غسل کنی تا بعد ما به تو اجازه بدیم دست بر این قرآن بگذاریم. خب بعد حالا میرم که غسل کنم، طرف آب میگه طرف من نیا، تو نجسی، تو ناپاکی، پیش من نیا، پس من چیکار کنم؟ نگاه کنید، گر پلیدم ور نظیفم ای شهان، این نخانم پس چه خانم در جهان. تو مرا گویی که از بحر ثواب، غسل نا کرده مرا در حوض آب. یعنی خودتو هنو نشستی تو آب نرو، پس من کجا خودمو بشورم؟ دست برون حوض غیر خاک نیست، هر که او در حوض ناید پاک نیست. گر نباشد آبها را این کرم، او پذیرت مر خبث را، خبث یعنی پلیدی و نجاست. گر نباشد آبها را این کرم،
که پذیرت مر خبث را دم بدم، وای بر مشتاق و بر امید او، حسرت ها بر حسرت جاوید او، آب دارد صد کرم صد احتشام، که پلیدان را پذیرد و سلام. نه، این آب کریم است، بخشاینده است، ناپاکان را هم میپذیرد. اصلا شغلش اینه، نقش و فونکسیونش همینه. اگر به ناپاکان بگی تا پاک نشدی در آب نرو، پس دیگه چه خواهی کرد؟ برای اینکه بیرون آبم که خواهی دیگه، هر که اندر حوض نایت پاک نیست، در برون حوض غیر خاک نیست. پس چه کار بکن؟ در جای دیگه تو دفتر اول مولانا خیلی شبیه این رو داره، میگوید که همین آب صدا زد یک ناپاکی رو، گفت بیا پیش من. گفت من از آب شرم دارم، اینقدر کثیفم، اینقدر پلیدم که شرم دارم از آب. آب در جواب چی گفت؟ گفت بیا شرمت رو هم من میشورم، من اون شرمت رو هم از بین میبرم، همه اینها با من. ببینید، آب گفت این شرم بی من کی رود، بی من این آلوده کی زائل شود. آب گفت آلوده را در من شتاب، گفت آلوده که دارم شرم از آب. آب گفت این شرم بی من کردم. تمام اینها امید بخشیست. و من گفتم کتاب مثنوی و کتاب دیوان شمس امید بخشن، بسیار امید بخشن. و به آدمی میگویند که علی رغم همه خطاها که کردی، خلافها که کردی، علی رغم همه کجیها که داری، همه نقصانها که داری، علی رغم اینکه میپنداری که اونقدر بدی کردی که از درگاه حق چنان دور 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 افتادی که به تو نیم نگاهی نمیکنن، به طرف آب، به طرف دریا که میره تو رو پس میزنن. مولانا میگه نه، این طور نیست، این طور نیست. این آب اونجا نشسته برای اینکه پلیدان میرن اونجا، اگر نره اصلا کار خودش رو انجام نداده. به همین دلیل هم مولانا میگه منم که در این فضای چون به سر میبرم، به من نگید حرف بیچونی نزن. خب میزنم دیگه، بالاخره مثل کسی که میخواد پاک بشه و سخنانی رو بگه که به گوشی دیگران برساند و اونها رو مشتاق کند و راغب کند برای اینکه به طرف آب بیان. فکر میکنم که سخنمون رو همینجا به پایان ببریم و دوستان رو بگذاریم با اشتیاقشون، با امیدشون، با این دریاهای آب پاک که شوینده گناهان و خطاها و ناقصیها و ناپاکیها و کجیها و وجاجات است. و بلکه در این ماه پاک و مبارک به ملاقات رسول خدا نائل بشوند، بلکه به شنای در آن دریای قدس موفق بشوند، و بلکه در اثر این توفیقات دیگران رو هم سهیم در دستاوردهای خودشون بکنند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام آقای دکتر، خیلی متشکرم. من سوالم راجع به جلسه پیش هستش. تو قسمت پرسش و پاسخ شما اشاره کردین به تفسیر محی الدین عربی راجع به اون سناریوی ابراهیم که فرزندش رو میخواست ذبح بکنه، و فرمودین که محی الدین تفسیرش به این گونه است که ابراهیم به یقین رسیده بود و ولی در تعویل خواب اشتباه کرد، و منظور از آن خواب این بود که فرزندت را بکش، منظور این بود که قوچی در چهره فرزند به تو ظاهر خواهد شد. و به نظر من اومد که یعنی تعویل اون خواب این بوده که قوچی رو باید حضرت ابراهیم بکشه یا ذبح بکنه. ولی وقتی که به این سناریو آدم نگاه میکنه، یه خورده سبک میاد که خدا مثلا فقط منظورش از مثلا همچین خوابی که سه بارم بر حضرت ابراهیم وارد شده بوده، فقط منظورش بوده که حضرت ابراهیم یک قوچ رو ذبح بکنه. من خودم که بهش نگاه کردم، حالا از نظر ذهن ناقص خودم اینجور به نظرم اومد که قوچ رو در اون کشتارگاه به ابراهیم میفرسته که جلوی اونو بگیره و که ابراهیم فرزندش رو نکشه، ولی منظور اصلی از اون خواب معنای والاتری بوده. شاید مثلا منظور این بوده که ابراهیم باید
از عزیزترین چیزهای زندگیش که میتونه پسرش باشه بگذره برای یه برای یه مقصد مقدسی، برای یه هدف مقدسی، نه اینکه خون فرزندش رو بریزه. خواستم اینو اگه بشه توضیح بدین، من اشتباه میکنم، چگونه است؟ مرسی. نه، در این که ببینید چند تا تعبیر و تعویل راجع به خواب ابراهیم هست، جناب محی‌الدین عربی اون رو گفته و میشه هم برو خورده گرفتی، اشکالی نداره. من نظر خودم البته این است که در واقع خداوند از ابراهیم میخواست که پسرش نکشه و او رو در یه دایلمای اخلاقی قرار داد. از یه طرف امر الهی است و سه بار هم در خواب دیده و گویی که به یقین رسیده که خدا از او میخواد که فرزندش رو که غیر اخلاقی ترین کاره قربانی بکنه. در واقع خداوند از ابراهیم میخواست که بیسته و بگه من این کارو نمیکنم، ولو اینکه به ظاهر امر الهی است، چون هیچ جهتی و حکمتی و مصلحتی و دلیلی و علتی وجود نداره که یک فرزند بیگناه رو اونطور بیرحمانه قربانی بکنن. نظر من اصلا اصل این بود و قرار نبود، یا بگیم مقصود خداوند این نبود که او این کار رو بکنه، اما او از فرط یقین و از فرط اخلاص و اطاعت مصمم شد که فرزندش رو قربانی بکنه. وقت در اونجا یه قوچی آمد که خب نه، قد صدقت رؤیا، بسیار خوب، تو رؤیای خودت رو راست انگاشتی، عیبی نداره، ولی نباید اینو قربانی بکنی و این قوس رو قربانی کن. در واقع این که نباید اینو قربانی بکنی یه جور امتحانی بود که از ابراهیم گرفتن. یه کسی میتونه بگه این امتحان هرچی بودی امتحان بود. امتحان بود برای این که به قول شما عزیزترین فرزندش، عزیزترین یعنی متاعش رو قربانی کنه که بدیهیست فرزند او بود، و این از امتحان پیروز بیرون آمد. میتوان طوری دیگه معنی کرد، امتحان بود برای اینکه این در مقابل یک امر غیر عادلانه، غیر اخلاقی، خردناپسندی که به ظاهر به صورت حکم الهی بر او ظاهر شده است مقاومت کنه و به یک معنا عصیان بورزه، ولی اون این کارو نکرد. یعنی به یک معنا اون در این امتحان پیروز بیرون نیامد. حالا دیگه اینا تأویلات مختلفه، البته تأویلات دیگه هم هست که این یه عصری پشت سر گذاشته میشد، یعنی قرار بود که با این حرکت ابراهیم و این خوابی که او دیده دیگه قربانی کردن فرزند که رسم بود در گذشته این رخت بربندد و خاتمه بپذیره و مردم اگر میخوان برای خدا یا خدایان قربانی بکنن از حیوانات انتخاب کنند دیگه، از فرزندانشون، چون رسم بود در مصر قدیم، در یونان و در اینجاها، یونان که نه، جاهایی که خدا پرستی میکردن که مثلا دخترشون به رود نیل میافکندن یا کارهای دیگه میکردن، اینا دیگه برچیده بشه. اینم یک تأویل دیگری است، اون هم سخن جناب محی‌الدین. عرض سلام دارم خدمت شما آقای دکتر. سلام دارم. صحبت های مخصوصا اواخر جلسه و صحبت های مولانا رو اشک رو بر چشمان ما آورد، واقعا تحت تاثیر قرار گرفتم من خودم به شخصه و ممنونم از شما و خواستم از این فرصت فقط استفاده کنم تشکر کنم که اینگونه خورشید مولانا رو هم نورش و همانند ماهی به ما ستارگان میرسونین آقای دکتر. واقعا عمرتون دراز باد. من اصلا قصد اینو ندارم، خدای نکرده تعریف بیجا بکنم، که میدونم اصلا از این بحثا خوشتون نمیاد. فقط دوست دارم بدونین که این کاری که انجام میدیم، حالا مولانا که الان چند صد سال از ما دوره، ولی اینی که نورش رو به ما میرسونه کار بس عظیمیه. من خودم به شخصه هر موقع که دوری از این صحبت‌های نورانی که از مولانا به ما میرسه دور میشم، احساس میکنم که از خدا واقعا دارم دور میشم. و واقعا ممنونم از شما. ما کجا و این نور عظیم کجا؟ انشالله عمرتون دراز باد و بتونیم از صحبت ها، از تفاسیرتون استفاده کنیم و این نور به وجودمون برسه تا بتونیم آدم بهتری بشیم. واقعا ممنونم از شما. متشکرم. همه ما رو دعا کنید. سپاسگزارم. و اصل
سناها به مولانا برمیگرده و به خدای مولانا. حالا ما هم این وسط بالاخره یه سهمی ادا میکنیم، ولی حقیقتاً همون تأثیراتی که شما میگید در من هم گذاشته. یعنی خود من هم سالها پیش این ابیات رو میخوندم، همین احوال رو داشتم و اینجا شمبه ای از اونها رو آشکار میکنم. اونقدر این کلمات نافذه، اونقدر مؤثره و چنان از جان و از کوره پرحرارت روح مولانا برخواسته که از پس 800 سال هنوز در ما هم حرارت و گرمی میآفرینه. انشاءالله گرمایتون پایدار باشه و به سهم خودتون دیگران رو هم سهیم کنید. موفق باشید انشاءالله. سلام دکتر. من یک سوالی داشتم. شما فرمودید که حقیقت مرغ اون موی در دهانش هست و گفتند آنقدر برو که مو را ببینی و اگر نبینی به مقصد نهایی نمیرسی. بعد من می‌خواستم بدونم که این دیدن مو چطوری هست، چون از دروس قبلی شما فهمیدم که مولانا میگن که تا آخر عمر باید در این راه باشی، هم مقصد همین راهه. بله دیگه، یعنی به تدریج این مو رو هی آشناتر و آشناتر میشه و پیش میری، درست مثل این که از این مناره بالا بری، نردبون بگذاری، هی بالاتر و بالاتر که بری مرغ رو بهتر میبینی، موی در دهان او رو بیشتر میبینی، بهتر میبینی و هاکذا و هاکذا. لذا این شرط رفتن است و نشستن رو از دور تماشا کردن نیست. راه هم که خب باید با یک راهبر رفت دیگه و این است که باید پیدا کرد و این راه رو طی کرد. بله، راه دیگه ای وجود نداره. سلام آقای دکتر، خیلی متشکر از صحبتاتون. من سوالی که داشتم اینه که چرا وقتی که رسید به اینجاها که همین چون بود اون چونی و این حرفا، اینقدر فکر کرد حرف بعدی زده که این مثالو زده که نمیدونم مثل اینه که در جنابت تنزن این سوره مخان. و بعدش هم این که شما یه موقعی من گفتین که مثلا این که میگن نماز نخون نمیدونم اینا، اینم یه حکمه نمیدونم فلان، همونقدر اطاعته که نمیدونم مثلا یه کار چیز، در صورتی که مثلا مولانا خودش داره اینجا یه جوری میگه که یه جوری وقتی هم یه حکمه آدم میشه بی خیالش بشه و تن به دریا به تن به، یعنی این کار رو بکنه، ولی در این حال میدونه که خب خدا چیز میکنه دیگه. یعنی یه موقعهایی یه نکنهایی آدم دلش نمیاد نکنه و خب آدم میتونه امیدوار باشه که خدا میبخشه دیگه. این ببینید، این حال بحث گناهی که در اینجا مطرح نیست، این همون احتیاط همیشگی است که کسانی مثل مولانا داشتن که گاهی بعضی از اسرار رو پیش نامحرمان فاش نکنن و از درون خود رو کنترل میکردند و ترمزها رو میکشیدن که مراقب باش که شاید در جای خودش این سخنان رو نمیگی و این بعض رو در خاک مناسب نمیافشانی. به همین سبب به یک مخاطب یا یک گوینده نامعلومی اشاره میکنه، میگه تو به من بگی که این حرفا رو نزن دیگه، از چونی رهیدن یعنی چی، به پیاستان بیچونی رسیدن چیه، از عالم بیچونی به دیگران کیفیت و صورت بخشیدن یعنی چی. یعنی احساس میکنه وارد منطقه ممنوعه داره میشه، ولی بعد عذر میاره، میگه خب من این کارو بی خودی نمی کنم، من میخوام مثل آب دیگران رو بشویم، کسانی که شرم دارن وارد آب بشن، کسانی که انقدر خودشون رو ناپاک میدونن میگن ما کجا و این حرفا کجا، اجازه بدید به من یک کمی اینها رو بگم، اونا رو آشنا کنم. ماجرا این چنینه، بحث امر و نهی واجب و حرام نیست، صحبت از یک احتیاطیست، یک پرهیزیست در نفس مولانا که آیا اینجا جاش هست من این حرفا رو بزنم یا نزنم. خب اگر نزنم پس کی میزنه؟ پس این آب میخواد کی بیاد ماها رو بشوید؟ خطر میکنم و سخنی میگویم، از این جنس سخنان مولانا. سوال دوم من راجع به اون قصه هلال که گفتین که میگه من در دهان خواب دیدم که در دهانم خورشید طلوع کرده یا در دهانم هست یا خورشید خوردم، این چون در تو این داستان در مواجهه با پیامبر هستش و پیامبر نقشی داره در این داستان، ولی در این حال شما فرمودین که این داره احتمال زیاد مولانا یکی از خوابهای خودش رو اینجا به توصیف آورده یا وصف کرده، احتمالش به احتمالی اون وقت
این خورشید با یا شمس با خود شمس تبریزی هم یه جور مناسبت داره. اینجا خورشید صرفاً مقصود خود پیامبره، من اینو متوجه نشدم، یعنی هیچ ربطی به شمس تبریزی نداره؟ نه اصلا نه پیامبره نه شمس تبریزی هیچی. ببینید یک مثاله، شما فکر کنید یک کسی تا خواب ببینه که خورشید اومده در دهانش، چه احوالی پیدا میکنه؟ مثلا نه پیامبر رو میگه و نه یه کلن این فضا رو شما تجسم کنید که چه حالی با آدمی میده. من اون حال رو پیدا کردم. حالا خورشید تو دهان آدم بیاد خیلی چیزا میشه دیگه، جانش که روشن میشه، جانش که گرم میشه، دهانش که نورخیز میشه. ولی اینجا چون مخصوصا اگر مولانا میگفت که مثلا خورشید در اتاقش اومده اونطوری که حافظ گفته، ما خیلی معناش رو میفهمیدیم. اینکه خورشید در دهانش اومده، این شارحین و مفسرین هم نتونستن خیلی روشن کنن معنای اینکه خورشید در دهان آدمی درآید یا طلوع کند چه معنا داره. من فکر میکنم یه خوابی بوده که خود مولانا دیده، احتمالا هم تعبیر خوابش خودش هم همین بوده که مثلا پیامبر رو ملاقات کرده، چیزی شبیه این، و حالا اینجا این رو نسبت به هلال میدهد. والله اعلم. دوستان اجازه میفرمایند که جلسه رو زودتر ختم کنیم و با التماس دعا همگان را میسپارم. خدا نگهدار همه.